شاید همیشه فکر می‌کردی کهکشان‌ها فقط یه سری ستاره و سیاره تو آسمون شب هستن که همیشه همونجا میمونن و هیچ تغییری نمی‌کنن. اما اگر بهت بگم که تو دل این کهکشان‌ها رازهایی هست که حتی خود دانشمندا هم ازش میترسن، چی میگی؟ فکرشو بکن یه سیاهچاله غول‌پیکر که همه چیز رو میبلعه، یا دو کهکشان که دارن با سرعت غیر قابل باوری به سمت هم میرن. این چیزا فقط تو فیلم‌های علمی تخیلی نیست، بلکه کاملا واقعیه. اما کهکشان چیه؟ چه رازهایی تو دلش داره؟ و چطور ممکنه همین کهکشان آروم ما یه روز خود ما رو نابود کنه؟ من رامتین هستم و اینجا کانال داستان‌های جهانه، جایی که از رازهای عجیب و غریب جهان از قدیم تا امروز میشنویم. امروز میخوایم بریم سراغ کهکشان‌ها و حقایقی رو کشف کنیم که شاید هیچ وقت باور نکنیم. کهکشان چیزی بیشتر از یک مجموعه ستاره و سیاره است. اینجا ما درباره یک ابرستاره کیهانی صحبت میکنیم که شامل ستاره‌ها، سیاره‌ها، گازها، غبارها و حتی اجسامی میشه که هنوز برای ما ناشناخته‌اند. همه این اجسام توسط نیروی عظیم جاذبه یا گراویتی کنار هم نگه داشته میشن. طبق برآوردهای علمی تو کل جهان بیش از 100 میلیارد کهکشان وجود داره. ولی چیزی که واقعا جالبه اینه که هر کهکشان میتونه دنیای بسیار متفاوتی از یکدیگر داشته باشه، با ویژگی‌هایی که ممکنه ما حتی تصورش رو هم نکنیم. کهکشان‌ها بر اساس ظاهرشون به 4 دسته اصلی تقسیم میشن. دسته اول کهکشان‌های بیضوی یا الیپتیکال گالاکسیز هستند. اینا بزرگترین دسته کهکشان‌ها هستن و بیش از نصف کهکشان‌های شناخته شده جهان تو این دسته قرار میگیره. این کهکشان‌ها شکل ساده‌ای دارن و بیشتر به صورت بیضی یا کروی هستن. دانشمندان میگن بیشتر جرم این کهکشان‌ها از ماده تاریک یا دارک مدر تشکیل شده. حالا ماده تاریک چیه؟ این یکی از عجیبترین و مرموزترین چیزاییه که تو کیهان وجود داره. ماده‌ای که ما نمیتونیم ببینیم یا حتی لمس کنیم یا حتی بفهمیم که اصلا چی هست، ولی میدونیم که حدود 90% جرم جهان رو تشکیل میده. حتما ویدیویی که تو کانال داستان‌های جهان راجع بهش ساختیم رو ببینید. دسته دوم کهکشان‌های مارپیچی یا اسپایرال گالاکسیز هستند. این دسته از کهکشان‌ها مثل یه فرفره در حال چرخشه. ستاره‌های پیر تو مرکز کهکشان قرار دارن و ستاره‌های جوان و سحابی‌ها تو بازوهای چرخانش هستند. کهکشان راه شیری هم یکی از همین هاست. با قطر 100,000 سال نوری و ضخامت 10,000 سال نوری، کهکشان راه شیری یکی از بزرگترین کهکشان‌های مارپیچه. دسته سوم کهکشان‌های مارپیچی میله‌ای هستند. این نوع کهکشان‌ها مثل یه میله از ستاره‌ها رو در مرکز دارن که بازوهاشون هم از دو طرف دیگه این میله بیرون زده. این شکل خاص باعث میشه که حرکت گازها و ستاره‌ها تو کهکشان با بقیه فرق داشته باشه. و دسته چهارم کهکشان‌های نامنظم یا irregular galaxies. همونطور که از اسمش پیداست اینا هیچ نظم و شکلی ندارن. در واقع کهکشان‌های نامنظم معمولاً به خاطر برخوردهای کهکشانی و تأثیرات گرانشی شکل‌های عجیب و غریب پیدا می‌کنن. انگار که تصادف کردن و حسابی به هم ریختن. حالا بذارید چند تا از نظریات عجیب در مورد کهکشان‌ها رو بهتون بگم. یکی از نظریات عجیبی که خیلی از دانشمندا
در موردش بحث میکنن اینه که هر کهکشان ممکنه دروازه‌ای به یه جهان موازی باشه. شاید تا حالا شنیدی که بعضی از دانشمندان میگن جهان ما فقط یکی از بی‌نهایت جهانهای موازیه. طبق این نظریه هر کهکشان ممکنه یک نسخه متفاوت از واقعیت باشه. تو یکی از این جهانها ممکنه نسخه‌ای از تو وجود داشته باشه که تصمیمات کاملا متفاوتی گرفته و زندگیش به طور کلی عوض شده. هرچند که این نظریه هنوز تو مرحله فرضیه است و هیچ مدرک محکمی براش وجود نداره، ولی فکر کردن بهش هم جذابه. مورد بعد ماده تاریک و انرژی تاریکه. یکی از بزرگترین رازهای کهکشان‌ها ماده تاریک و انرژی تاریک هست. ماده تاریک همونطور که گفتم چیزیه که نمیتونیم ببینیم ولی وجودش رو حس میکنیم. اما چیزی که شاید ندونی اینه که ماده تاریک میتونه توضیح بده چرا کهکشان‌ها با سرعتی که باید به هم نمیرسن. اینجاست که بحث انرژی تاریک پیش میاد. انرژی تاریک یک نیروی ناشناخته است که باعث میشه کهکشان‌ها از هم دور بشن. انگار یه نیرویی تو جهان هست که همه چیزو داره از هم دور میکنه و باعث میشه جهان روز به روز بزرگتر بشه. یکی از ترسناکترین و در عین حال جذابترین بخش‌های هر کهکشان سیاه‌چاله‌های غول‌پیکر هست. این سیاه‌چاله‌ها که بهش میگن سوپر ماسیو بلک هولز تو مرکز بیشتر کهکشان‌ها پیدا میشن و به اندازه قدرت دارن که همه چیز رو ببلعن، حتی نور. تو کهکشان راه شیری سیاه‌چاله به اسم ساگیتاریوس A وجود داره که جرمش میلیون‌ها برابر خورشید ماست. اما چیزی که دانشمندا رو بیشتر میترسونه اینه که ممکنه این سیاه‌چاله‌ها بتونن تو آینده کهکشان ما رو نابود کنن. حالا بذارید چند تا از حقایق عجیب در مورد کهکشان‌ها رو بهتون بگم. کهکشان راه شیری و کهکشان اندرومدا دارن با سرعت حدود 288 کیلومتر بر ساعت به سمت هم حرکت میکنن. دانشمندان میگن حدود 4.5 میلیارد سال آینده این دو کهکشان با هم برخورد میکنن. ولی برخلاف چیزی که فکر میکنی، این برخورد ممکنه باعث نابودی کامل نشه. دانشمندا پیش بینی میکنن که این دو کهکشان ممکنه از کنار هم عبور کنن و به جای برخورد مستقیم یه رقص کهکشانی رو شروع کنن. مورد بعدی که ممکنه جالب باشه سیاه‌چاله‌های سرگردانه. تازه ترین کشفیاتی که توسط دانشمندا انجام شده نشون میده که سیاه‌چاله‌های سرگردانی تو اطراف کهکشان ما وجود دارن. یکی از این سیاه‌چاله‌ها که توسط رصدخانه آتاکاما کشف شده اندازه‌ای برابر با سیاره مشتری داره و بدون هیچ قاعده‌ای توی فضا حرکت میکنه. این سیاه‌چاله‌ها یه تهدید بالقوه‌ان چون ممکنه به سمت ما بیان و همه چیز رو تو مسیرشون ببلعن. با توجه به تمام اینها میشه گفت کهکشان‌ها پر از رمز و رازهای پیچیده و ترسناکن. از سیاه‌چاله‌هایی که ممکنه هر چیزی رو ببلعن تا ماده تاریک و انرژی تاریک که هنوز هیچ کس نمیدونه دقیقاً چی هستن. ولی چیزی که قطعیه اینه که کهکشان‌ها هیچ وقت اون چیزی که ما فکر می‌کنیم نیستن و هنوز کلی چیز برای کشف کردن دارن. آینده کهکشان‌ها شاید پر از اتفاقای عجیب و ناشناخته باشه، ولی کنجکاوی و کشف این رازها میتونه به ما کمک بکنه بفهمیم که چه جایی تو این جهان بزرگ داریم. به نظر شما این برخورد کهکشانی بین راه شیری و اندرومدا چه تأثیری روی جهان ما میذاره؟ یا فکر میکنید ماده تاریک چیه و چه نقش مهمی تو جهان داره؟ منتظر خوندن نظرتون توی کامنت ها هستم.